دیگری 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 هوای دیگری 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 گمون دیگر غیر تو یاری ندارم غیر تو یاری ندارم نبری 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 گمان دیگر نبری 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 گمان دیگر چی گفته دشمنان ای دلبر من که هستی قهر و جانا بر سر من کلام دشمنان بالکل دروغ است کلام دشمنان بالکل دروغ ترحم کن بچهش مانتر من ترحم کن بچهش مانتر من باز امشب به هوای باز امشب به هوای دیگری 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 گمان دیگر غیر تو یاری ندارم غیر تو یاری ندارم نبری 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 گمان دیگر نبری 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 گمان دیگر نبری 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 گمان دیگر سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید بگم به این ویدیو. امیدوارم مجلس هستین، جور و صحت سلامت باشین و از شما بسیار تشکری میکنم از اینکه ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا از هنرمند بسیار عزیز ما به نام وکیل رؤوف هست که این ویدیو به انتخاب یکی از دوست ما آماده میشه. در شروع ویدیو میخوایم از تمام شما عزیزان سپاسگزاری کنیم به خاطر حمایتتان از این کانال. تشکر دوستای عزیز از کامنت های بسیار پرمهر و محبتتان. لطفاً لایک، شیر و کامنت فراموش نکنین دوستای عزیز. میریم و شروع میکنیم. باز امشب به هوای دیگری، یک آهنگ بسیار زیبا که من در قسمت از اینکه کمپوزیشنش کی آماده کرده و شعرش از کی است متاسفانه هیچ معلومات ندارم. شما اگر میفهمین لطفاً ما را همچنان در جریان بانین. این آهنگ زیبا در فریجین اسکیل یا نوتای راگ بهروی یا راگ بهروی جور شده دوستای عزیز که ما میخوایم از سی بخوانم. خب اسکیل ما یا راگ بهروی نوتایش چه رقم شکل داره؟ اگر من از سی بخوانم سا ری گا ما پا دا نی سا نی دا پا ما گا ری سا باز امشب به هوای باز امشب به هوای دیگری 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 گمان دیگر. آهنگ از این سی ماینر کورد شروع میشه و آهنگ از سه شروع میشه دوستای عزیز. باز امشب به هوای
صدپم باز امشب به هوای. که آهنگ امیر رقم شروع میشه دوستای عزیز. باز امشب به هوای دیگری گمان دیگر. دوستان عزیز شما دیدین که اینجا همچنان ری شد استفاده شده در این آهنگ. ببینید دیگری گمان دیگر. پس در این آهنگ اردوری استفاده شده دوستای عزیز. ملودیش همچنان از امی سه شروع میشه. انتری آهنگ از اینمی سی ماینر کورد است، اما این ورژن است، سیکند این ورژن اینی سا و گای ما رفته ده های اکتف اینطور. چی گفته دشمنان ای دلبر من که هستی قهر و جانا بر سر من، که هستی قهر و بارا بر سر من. کلام دشمنان بالکل دروغ است، کلام دشمنان بالکل دروغ است. رحم کن بر دو چشمان تر من، رحم کن بر دو چشمان تر من. خب گفتیم که انتر همچنان از اینمی سی ماینر کورد سیکند اینورژنش اینه تو شروع میشه و آهنگ همچنان انتریش از سه شروع میشه، این دفعه از سه های اکتیو هسته. چی گفته دشمنان ای دل بر من که هستی قهر و جانا بر سر من، که هستی قهر و جانا بر سر من. کلام دشمنان بالکل دروغ است، کلام دشمنان بالکل دروغ است. رحم کن بر دو چشمان تر من و یا رحم کن بر دو چشمان تر من. ریتم از این آهنگ 6-8 تایم سیگنیچر است دوستای عزیز. میریم و در دادره در تمپوی 25 ما ایره تمرین میکنیم. باز امشب به هوای، باز امشب به هوای دیگری گمان دیگری گمان دیگر.
تو یاره ندارم، غیر تو یاره ندارم. نبری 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 گمان دیگر، نبری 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 گمان دیگر. چی گفته دشمنان ای دلبر من، که هستی خر و جانا بر سر من. کلام دشمنان بالکل دروغ است، کلام دشمنان بالکل دروغ است. رحم کن بر دو چشمان تر من، رحم کن بر دو چشمان تر من. باز امشب به هوای دیگری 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 گمان دیگر، دیگری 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 گمان دیگر. غیر تو یاره ندارم، غیر تو یاره ندارم. نبری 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 گمان دیگر.